امروز جمعه 13 دسامبر 23 آذر ما در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به بیت کوین و اخبار بیت کوین و چارت تکنیکال بیت کوین، ببینیم چه اتفاقاتی میتونه واسه بیت کوین رخ بده و چه انتظاراتی ما میتونیم واسه بیت کوین داشته باشیم. قبلش من یه سر بزنم فارکس فکتوری. میخوام اخبار فارکس فکتوری که میتونن تاثیر کوتاه مدت یا بلند مدت یا روی بازار کریپتو داشته باشن واسه شما مرور کنم که یه دیتایی هم از این طرف داشته باشیم. ترازنامه فدرال رزرو داریم که اثر روی کریپتو میذاره. اگه فدرال رزرو بیاد سیاست‌های انبساطی خودش رو نشون بده و نقدینگی بخواد افزایش بده، احتمالاً تقویت بازار کریپتو رو ما بتونیم ببینیم، چون سرمایه‌گذارا توی این شرایط دارایی پلیسی که دارن و تمایل بیشتری نشون میدن که ارتقا بدن یا حالا شروع کنن به سرمایه‌گذاری. ولی اگه بیاد سیاست انقباضی انجام بده، کاهش نقدینگی صورت بگیره، باعث میشه که اون کاهش قیمت تو کریپتو به وجود بیاد و بیت کوین یا آلت کوین ها یا سایر مثلا کوین های دیگه سرمایه‌گذاریشون کمتر صورت بگیره و نقدینگی کمتر بشه و از دارایی‌های پر ریسکی مثل بیت کوین پول خارج بشه. این دیدیه که کلا فارکس الان میتونه بهمون بده. پس با افزایشش ما میتونیم دارایی پر ریسکی مثل بیت کوین، آلت کوین ها یا میم کوین ها رو ببینیم که سرمایه واردشون میشه و میتونن یه حرکت رو به بالایی داشته باشن و بالعکس هم میتونه اتفاق بیفته. فقط اینو فراموش نکنید که الان اخبار سیاسی و اقتصادی یکم پیچیده هست. اخبار فارکسی تو این چند وقت میتونیم دقت کنیم که کمترین تاثیر رو گذاشتن و اخبار اقتصادی سیاسی خارج از اخبار فارکس اتفاقات بیشتری تونستن رقم بزنن و تاثیرات بیشتری تونستن روی بازار انجام بدن. پس ببینم دقت بکنید که این اخبار میتونه توی کوتاه مدت تر باشه. تراز تجاری آمریکا رو میتونیم بهش اشاره کنیم که تراز تجاری مثبت که باعث کاهش کسری میشه معمولا دلار رو تقویت میکنه که برای کریپتو منفیه، چون اثر معکوس میذاره بین قدرت دلار و دارایی جایگزینی مثل بیت کوین و آلت کوین ها، که اگه این تراز تجاری بدتر از پیش بینی باشه ممکنه به نفع کریپتو باشه، چون دلار ضعیف میشه و سرمایه‌گذارا به دنبال اون حفظ ارزش سرمایه که دارن هستن. یه چیزی هم نباید فراموش کنیم که همیشه هم این اتفاق نمیفته. زمانی که دلار تقویت میشه خب مردم پول بیشتری هم توی دستشون میاد و دوست دارن اون پول سرمایه گذاری کنن توی بازار پوریس تا یه حالا به اصطلاح اینفلوی هم داشته باشن، یعنی یه ورودی هم داشته باشن که یه سرمایه گذاری شده باشه. بعد از خبر تراز تجاری، آمار دکالای نفتی آمریکا رو هم میتونیم بهش اشاره کنیم که تاثیر آنچنانی نداره، ولی حالا من واسهتون شرحش میدم. افزایش تعداد دکلای نفتی ممکنه قیمت نفت رو کاهش بده، توی کوتاه مدت باعث تقویت دلار میشه که به ضرر کریپتو. با این حال این کاهش قیمت نفت توی بلند مدت کاهش تورم جهانی رو کمک میکنه و بهبود میده که فضای بهتر و مثبت‌تری روی دارایی‌های پولیسکی ایجاد میکنه. این همین چیزی بود که من چند ثانیه پیش بهش اشاره کردم که میتونید در نظر داشته باشیم. پس نسبت به اخبار ما جنبندی کلی بخوایم داشته باشیم، احتمالاً فشار نزولی روی کریپتو زیاده، ولی چون اخبار خودش مثبته ما رو اینجا داشته باشیم، پس یه حالت خنثیه و سرمایه‌گذاران اون دارای پولیسکشون ها فاصله بگیرن. ما این دیتا رو نمیتونیم توی کریپتو ببینیم، چون الان حالا به اصطلاح اون هاوینگ، به اصطلاح اون بورانه و شرایط الان متفاوته، پس نمیشه اینا خیلی در نظر گرفت. توی این چنین شرایطی که روزای سختیه، یکم سخت‌تر میشه ترید کرد، حرکات ناگهانی روی بیت کوین و اتریوم حساس‌تر میشه، چون تو این داده‌های اقتصادی سریع داره جابجا میشه و اتفاقات مهمی رقم میخوره تو ثانیه به ثانیه. من حساب بزنم کانال تلگرامی اخبار اون دارم یه نگاهی بندازین. کاهش یا افزایش نرخ بهره تو جدیدترین گزارش‌ها، معامله‌گران شرط‌بندی کاهش نرخ بهره بانک مرکزی اروپا را کاهش دادن و حالا چیزی کمتر از 1.25% کاهش رو برای سال 2025 تصور میکنن. جنگ‌های کریپتویی، منابع اوکراینی اعلام کردن که توی 3 ماه اول سال 2025 ارزهای دیجیتال را قانونی میکنن و مزایای مالیاتی برای دارایی دیجیتالی معرفی نمیشن. خب این یه خبر خیلی مثبتیه واسه طرفداران کریپتو و خلاصه ایش رو من الان اینجا گفتم. اگه میخواید دقیق و کاملش اونجا بخونید، خود خبر و خود تحلیل‌ها، حتما به کانال تلگرام سر بزنید، لینکش تو دیسکریپشن چنل هست. نه اگرم پیداش نکردید میتونید کامنت بذارید و من واسهتون بفرستم. یه خبر جالب دیگه هم داریم که راجع به دونالد ترامپ هست. دونالد ترامپ اولین رئیس جمهور آمریکاست که پس از پرزیدنت ریگان زنگ افتتاح بازار بورس جهانی نیویورک رو به صدا در میاره و جمعیتی که فریاد میزنن اون پشت که آمریکا و دونالد ترامپ رو تشویق میکنن. اینم یه خبر جالبی بود که دوست داشتم یه اشاره بهش داشته باشیم. هواداران کریپتویی و فارکسی دونالد ترامپ. یه جنگ کریپتویی دیگه هم داریم و این بار میریم سراغ آمریکا. سناتور آمریکایی
سینتیا لومیس هم بعد از اظهارات جنجالی ترامپ گفته که آمریکا باید تو مسابقه بیت کوین برنده بشه. بعد ترامپ دوباره گفته که رئیس جمهور آمریکا که ما کار بزرگی واسه کریپتو انجام خواهیم داد. چین هم با پیشتازی توی صنعت کریپتو داره جای پای خودش را سفت‌تر میکنه و گفته که امروز تبلیغات صندوق ارزهای دیجیتال توی صفحه اصلی علی پی، بزرگترین پلتفرم پرداخت چین که بیشتر از 1 میلیارد کاربر داره، بارگذاری شده. سرمایه‌گذاری اصلی حالا آرک اینوست ETF از طریق یه حالا سازمانیه فکر کنم با سرمایه‌گذاری غیر مستقیم توی کوین بیس و آرک بیت کوین اسپات ETF هست و هر کاربر چینی میتونه روزانه تا 1000 یوان معادل $137 آمریکا خرید کنه. این یه خبر خیلی مثبتیه. با جمعیتی که چین داره میتونه اخبار خوبی واسه ما رقم بزنه. و یه خبر دیگه ای هم که هست، انتخاب دوباره کارولین کمیسر 3 که هنوز هم در حال بررسیه، چون مجموعه کریپتو با مواضع ضد کریپتو اون که همه میدونن مخالفه، تازه جمهوری خواها هم از برگزاری جلسه برای رأی‌گیری امتناع کردن. این اخباری بود که میشد اشاره کرد. میگم اخبار رو من خلاصه و سریع میخونم واسهتون. اگه دوست دارید کلش رو بخونید همراه با تحلیل، حتما وارد کانال تلگرامیمون بشین. ما اونجا تمام اخبار مهم و پوشش میدیم، تحلیل هم واسهتون میذاریم. لینکش تو دیسکریپشن چنل هست. نخواستین و پیدا نکردین میتونین توی کامنت رو بنویسین و من اونجا واسهتون ارسال کنم. کلی اخبار دیگه هم بود که داده‌های اقتصادی و داده‌های سیاسی دیگه هم بود که میتونین اونجا مشاهده کنین. من برم بیت کوین رو یه نگاهی بندازم، تکنیکالی ببینیم بیت کوین تکنیکالی میتونه چه سمتی با خودش ببینه، چه نظریه میتونیم روش داشته باشیم. فعلا دید کلی من نسبت به بیت کوین توی چارت هفتگی این فیک بریک اوت 2 ساعته رو من خاموش میکنم. اینجا من بیام خاموش بکنم که اینجا نداشته باشیمش. چارت هفتگی تقریبا هیچ تغییر نکرد از دیروز که من تحلیل واسهتون گرفتم، همچنان همونجوری باقی مونده. کندل کمتر شده اون بادیش و شادوهای بیشتری واسه ما شکل داده. خب این بیت هست میاد توی بازار به ما نشون میده و اینکه ما منتظریم تا یه اتفاقی بیفته بعدن یه حرکتی رو داشته باشیم. فعلا دیدی بهمون نمیده واسه نزول یا صعود، ولی چون روند کلی سودیه این بی تکلیفی و بلا تکلیفی جوریه که یکم سنگینی روی صعود میکنه، ولی چون اخبار میگم منفیه یک کوچولو میتونه تأثیری هم داشته باشه بالاخره. بریم روزانه بیت کوین. من گفتم میتونن بیان اینا به هم برسن و از اینجا یه حرکتی داشته باشیم که خدا رو شکر همین اتفاق هم افتاد و حرکت غیر منتظری واسه ما شکل ندادن. ADX حجمش داره کم میشه، خطوط 6393 دارن بالاخره به کندلا نزدیک میشن. این داره اون فشردگی که ما انتظارش داشتیم شکل میده. ما روند باثباتی رو فعلا داریم میبینیم. اپ کلوف شده، قدرت نداریم ولی ثبات روند رو میتونیم داشته باشیم. این نوسان کمتر رو اگه 6393 بیان تا این حد ترازی که ما انتظار داریم اینجاها برسن و خطوط هم اینجاها یه بازی بیشتری انجام بدن، ما مثلا میتونیم انتظار بالا رفتن یا داشته باشیم. در غیر این صورت اگه کراس کردن میتونیم انتظار پایین اومدن رو ازشون داشته باشیم. خب این دو صورت میتونه داشته باشه دیگه، دو سناریوست که کراس انجام بدن و کندلا بشکنن بیان پایین، یا نه میتونن نوسانی داشته باشن که این نوسانه مثلا میتونه تا این پایین ماینا ادامه داشته باشه تا این ابر و بعد رو به پایین باشه، یا بالعکسش. اینا باید دقتی داشته باشیم. ولی اگه کندلا بخوام پاشن از این تراز بخوام پاشن حرکت سودی داشته باشن، ما میتونیم حرکت رو به بالامون ببینیم. اینم یه جای مهمیه که باید حتما بهش دقت بکنیم. پس فعلا دید کلی سودی تا زمانی که خلافش ثابت بشه توی یک روزه و بریم توی 4 ساعته. توی 4 ساعته دیدی که ما فعلا میتونیم ازش بگیریم اینه که ما یه گپیا بین تنکانسن و کیجنسن شکل دادیم. کندلا وارد این گپه شدن. یه بیس یا داریم، یه اب یا داریم، بنچمارک کوچیک کوچیک شکل گرفته. اپ 0 درجه است، روندی نمیده. ADX هم حجم نداره. یه دوبار میایم بالاش یکم اینجوری نوسان کوتاه انجام میدیم، یه شادو میزنیم برمیگردیم. توی 4 ساعت نوسان ها خیلی زیاد شده، خطوط صافن، روند کلی نداریم. روندی نیست که مثلا بشه بهش اطمینان کرد و مثلا باهاش پوزیشن باز کرد. روی بیت کوین آلت کوین رو من الان نمیگم، فقط روی بیت کوین دارم اشاره میکنم. پس خلاصه 4 ساعت هم میتونه اینجوری باشه. باید منتظر مون تا یه روندی رو ببینه و به خودش بگیره. حالا بیاد تنکانسن رو بشکنه به بالا بره، اینجا هم بخوایم پوزیشن باز کنیم چون ترازمون دیگه رفته بالاتر، یا نه بیاد مثلا جای دیگه مثلا بیاد پایین، این پایینا بشکنه و به پایین حرکت بکنه. اینجا ما یا فیک بریک اوت 2 ساعته هم تونستیم ببینیم دیروز و حواسمون هم بود، تارگت گذاریش کردیم ولی نیومده هنوز پرش کنه.
این نشانه از نزول میتونه بهمون بده. تو 2 ساعت نشانه نزولی بیشتره، یه رو به پایینی داره میزنه. خب این یعنی برگشت. وقتی 90 درصد رو به پایین حرکتی میزنه یعنی برگشت قرار صورت بگیره. حالا تا اب میتونه باشه تا خط 93 میتونه باشه، یعنی روند کلا مدتی نداره و یه برگشت قاعدتا باید زده بشه. اینم بعد دقت داشته باشیم بهش. پس تا زمانی که خطوط تنکانسن که جنسن کراسی انجام ندادن ما نمیتونیم دیدی ازشون بگیریم. ابر هم همینطور. من اینا را برینگ فرانت هم کنم. ابر هم همینطور ما نمیتونیم دیدی نسبت بهش بگیریم تا زمانی که حالا شیبی بر نداشته، ولی فعلا رنج رو داره توی 2 ساعته بهم نشون میده. یه کوچولو هم دیده نزولی داره بهم میده. من سریع برم پیوت پوینت خطوطش رو واسهتون بکشم آپدیت بکنیم. سراغ پیوت پوینت S3 S2 و S1 مون و اینجا هم R1 R2 و R3 مون هم بیاد اینجا قرار بگیره و برم خاموش کنم اینا رو هم. یک ساعت هم بریم یه نگاهی بندازیم. اینا دیدی بود که من بهتون گفته بودم از دیروز. حالا اگه اینجا رو بشکنه یا اینجا رو بشکنه ما میتونیم حرکت داشته باشیم. هیچ کدوم از اون اتفاقا نیفتاد. ما اینجا رنجمون رو زدیم و همچنان هم همونجا باقی موندیم. ADX حجم نداره توی یک ساعت هم. یک کراس نزولی انجام شده، کندلا وارد اپ شدن و وارد اون گپه شدن. این دوبل نوسان واسه ما و انتظارات کمی رو باید بیت کوین فعلا داشته باشیم تا ببینیم که ابر میشکنه، تنکانا میشکنه، به کدوم سمت میخواد بره. باید منتظر بمونیم. ولی فعلا بخوام یه دیدی رو بگیرم نسبت بهش واسه لانگ که 100% بالای این خط دید کلیم هست، واسه شورت هم اینجا یه دیدی ها میتونم داشته باشم. اینجا هم میتونم اینو بدم. لول شورت خیلی پایینه، من اصلا بازی میکنم، اصلا هم پیشنهاد نمیدم، فقط میذارم واسهتون که بگم میتونه از اینجا حرکت نزولی شروع بشه، نه که باز کنید. فقط میگم میذارم که ببینید که میتونه از کجا شروع بشه. لانگو باز کنید خواهشاً. اگه پوزیشن داد لطفا روی لانگ اقدام به باز کردن پوزیشن بکنید. این دامیننس این خود بیت کوین بود. یه سرم بزنیم به دامیننس بیت کوین ببینید دامیننس بیت کوین میتونه چه حرکتی رو بزنه واسه ما. بعد از اون برخورده ما اومدیم اینجا رو شکستیم. این سطح رو توی نیم ساعته بهتر نشون بدم. این سطح رو شکستیم ولی خب نتونستیم بیایم. اینجا یه گپ بسیار بزرگی هست واسه ما. اینجا دقت کنید اینجا یه گپ بسیار بزرگی که اومدیم اینجا رو پر کردیم. پایینترش هم بازی گپ بزرگی ها داریم. من لول بخوام بهتون بدم واسه ریزش بعد از همین گپ میتونه خوب باشه. واسه لانگ هم بعد از اینجا میتونه خوب باشه تا تارگت احتمالی اینجا، و واسه شورت هم که از اینجا تا این کفو میشه گرفت و مابقی روند. فعلا دیده 4 ساعت همون اینجوریه که ما میتونیم رد کنیم و به پایین حرکت کنیم. از اینجا میتونیم رد کنیم و به پایین حرکت کنیم. خطوط پیچیده شدن، هنوز شکل و شمایل درست نگرفتن، نه که بخوایم در نظر بگیریم چینش و گاردی نگرفتن. فاصله ها اوکی، حالت فشردگی دارن و بخوان حرکت خودشون رو ببینن و بگیرن یکم ممکنه زمان بره و طول بکشه. فعلا نمیشه دیدیو گرفت نسبت بهش. یه ساعت بزنیم، یه ساعت هم ببینیم. کراس سعودیه بالاخره دارن کراس نزولی اینجا شکل میدن. کندلا انگار میخوان وارد اپ بشن. اگه وارد اپ بشن خب قدرتشون کمتر میشه، نوسانشون کمتر میشه. باید منتظر مون. سناریوهایی که میتونیم در نظر بگیریم سناریوی احتمالی وارد اپ شن، اینجا رو بشکنن و رو به بالا یه پولبک بزنن دوباره رو به پایین برن، نه وارد اپ شن و اینجا رو بشکنن رو به بالا برن. این دو تا سناریویی که میشه در نظر گرفت. منتظر مون و لحظه‌ای چکش کرد. نمیشه پیش بینی کرد که چه اتفاقی میفته چون هنوز روند خاصی با خودشون نگرفتن. کلیاتشو توی هفتگی من بخوام ببینم، تو هفتگی کلیات سعودیه. یعنی ما اگه نوسان نزولی هم بخوایم داشته باشیم مثل اینجا تا این کفه میتونیم بیایم و از این کفه دیگه بخوایم بشکنیم باید دید نزولی داشته باشیم که باز هم اونجا لول‌های زیادی هست که نمیشه دید آنچنانی گرفت. هنوزم حرکتی نزدن که راستی انجام ندادن. گپ زیادی هم افتاده. این فاصله یه بوده که این اتفاق رقم زده، پس نمیشه دیدی گرفت. اینجا هم که ADX رو به پایین داره میره. کلیات یه روند سعودیه. من خط روند بکشم اینجا ببینم میشه خط روند کشید. اگه بشه خط روند اینجوری مثلا اینجا کشید که شکسته شده، ما مثلا میتونیم بیایم پولبک بزنیم و رو به پایین حرکت کنیم. نمیشه مثلا خط روند درست مثلا اینجوری کشید که نمیشه. ببینم با اب نمیشه خط روندی کشید که با شکستش. اینا شاید بشه
در نظر داشت. اینا حالا مثلا با ارفاق قبول کنید یه همچین چیزی و این بعد بیاد اینجا بالاتر، اینجا اینجا بهتر. اینا با ارفاق حالا قبول کنید که ابر وقتی اینا شکست، یعنی ابر وقتی رو به پایین شکست، ما میتونیم دید نزولیا بگیریم، چون بار اول نمیشد من با ابر کشیدم، ما میتونیم دید نزولیا بگیریم. در غیر این صورت ما کلیات سودیم. این دامیننس بیت کوین بود. دامیننس تتر هم که شبیه همون دامیننس بیت کوین و هیچ تغییر آنچنانی واسه ما نداشته. دقیقاً همونه، یعنی همون سناریو واسه دامیننس تتر هم صدق میکنه. فقط من این لول یکم بیارم واسهتون بالاتر تا 4 میاد. اینجا هم که همون لول دیروزی باقی مونده. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون اومد میتونید حتما لایک کنید، با سابسکرایب کردنتون یه حمایت بزرگی از کانال میکنید. اگر هم کلا تحلیل خوشتون اومد میتونید دیسلایک کنید. اگر نظر انتقادی دارین توی کامنت ها بنویسین. اگه کوینی میخواین واسهتون مستحقین بررسی کنن، فرصت دادید دیر میشه، حتما بهم بگین تا واسهتون تحلیل با ایچیموکو انجام بدم. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.